میگم سنبقه واری میجنبیه دو ساچ داره اگه من 8 تولد کردم نوبت را با ما سنبقه شدم تستر بوده و چای کم شکلی تستر بوده رنگه میگم سنبقه واری میگن سنبقه اومده استم ایرا لیفت نگه لیفت ایده میشینم لیفت همین راحت کده لیفت واری بلاد نبره فهمیدی؟ جای فرا نبره خیلی ایده نه عذاب میکشنیش بگم چند ماشین نده باشه اونه کسی اومده استه همون چی رفته؟ ادیکالون رفته این ادیکالون اینه بگو بگو سلطه السلام علیکم خواهر شما همینجا در زندگی میکنید نه؟ من همینجا زندگی میکنم مثل یه پروژه خوب خدمت همین خونه 37م در کدوم ماشینونه استاز میگن چی بگم در باشه 37 باشید من 34 دگونیم رانو و کسمیتولوگ و 35 باشد این همه سانتکنیکمون 36 37 بالای من بودست بالای من بود لیکن فقط ما تاگی اوبا میموند زد توپ میکنم حسی روید من شما نشون میتونم پیش لیف بیتم مرمت یک جو بیت من جمع تمر خبری میگم ولی بالا میمونم تک شد هی راحت میشینه بلاد ببرم نقص ادیکالون ابتی سنبقه ادیکالون ابتی اینم ادیکالون ما سنبقه شر نمیدارید می؟ در نزدیک زنانتون باز ما رو میخپید یا توبه نصیحت کنید این کسبه وای توبه میبخشید شما یک کشونه بلوتر من رفتم بخدای باور میکنی زنم من یکم کار نکردم چی با من یکم دست من باور میدانم دنبای رو من قبیدم شوی سنبقه خودت و برای چی؟ برای معامله و گپای خسرود اینک عریضه دواگی دواگر اسوی و رفیدمو نسبت جوابگر اسویف رفیدشو تشکر اوید بکر نمودن عبد نیکو وارد گردیده بود همین رو خاطررسان میکنم که در مرافع اول ما 3 ماه مهلت آشتی داده بودیم خیر راستی گپ سود در اینجا یگان حالت غیر استثنا نمیبیند یعنی جوابگر اسویف رفیدشو یگان اویله دیگر برپا نکرده است نسبت اویله و فرزندانش یگان خیانت نکرده است رنج و عذاب نمیدید خوش سخن به دواگر اسویف رفیدمو داده میشد مرحمت تشکر محترم سودیم اگر پرسجو کنین که برای چی سبب شد و من یک اویله بسیار آباد اویله که بسیار خوب بود هم دیگر محبت بود مو مسئله من عریضه دواگی جدا شوی را من نوشتم مقصد در آن بود که همان عشق محبت اساس اویله چی است محبت از عشق است همون عشق و محبت ما گم شد اول قل نغز میدید اسمات خخ شروع شدی ایقا زیبا شدی کرتا زیبیده تو چخیل نغزی اوقاتات خوش شروعه حالا ای گپو تماما نیست یک گپ تماما نیست یک گوشه خیلی فراموش کرده میامد عشق آمد و خیمه زد به سرای دلم وای دلم خاک خنک دلم هیچ دیگه نغز نمیبینم عشق من گم شده یکم بار نمیگه که من نغز نمیبینم انا برام فکر کردم مگز علامم کرد گفتم نه زندگی نمیکنم من گفتم جدا میشم آخه عشقی نباشه محبت که نباشه چیکار میکنم اینجا خیختان یا نگاه کنین محترم سوجه یک نگاه کنین یک طوری مویمی سفید نشده یک اوزنگ دروش نیسته من مردم ای بودرین که در مالیدن و ایس میتنه کردن و قیموق کردن و جلغات چی روغن و حکام چی اوزنگی دنیا در روی من این باری زندگی را آسانه کشیده بودن قطعی آدم بپروا نازد نبینم
یه خیلی با چشمای محبت سینما نگاه نکنم دیلم نمیسوزه. خوش تشکر. شما چی میگویید جوابگر اسوی فرفیده شاه؟ تشکر. رستیگب عریضه دبوگر اسوی و رفیده مو را ما اعتراف نمیکنم چونکه اولا که رستیگب من جدا شدنی هم نیستم. ما عاشق شده گرفتگیم همین زن فرزندم من دوست میدارم و اونی که شما زیر نسبت جدا شدگی این کس عریضه کردن باید بفهمن چونکه دلی من فکری من پورا به فرزندم و من رستیگب زیر یک نیت کردم که میخوام ما همدیگر را بفهمیم زندگی کنیم. این کس من همدیگر ما عاشق شده گرفتگیم چون چون میدونن که مرا در دیه همه قشلاقی که تولد شده بودیم تو مکتب میونه و تو کلان شوی را همه مرا شاروخ میگفتن. برای هم میگم که بیا جدا شیم. من 3 فرزندم با تکرار چند میگم من 3 فرزندم 2 تا شما میگیره با که پدری کردنی باشه چه بگیره کلون کنه. نه خیلی نمیشیده. با چه خیلی میشیده که 2 فرزنده او میگیرته 1 فرزنده من هر 3 شم میگیرم. ما مردک ما کلان شو میگیرم مگر قدر سخت خوش داشته باشیم برای فکر کنه با مولات اشتی بتین فرزندو را خودم نگاه میکنم که بولاکشون نمیکنم. نه 2 تا شما میگیم مکشت تو دیگه جایش بحث نیسته فهمیدی؟ نه 2 تا شما میگیم مکشت. نه گفتم نه 2 تا شما 1 تا شای خودت تموقب که جای بحث اینجا اگه پرو کتاب پیشم ایزون میکشی و چشم شبینه میخوره تو زی وزنیر نغلطه 2 تا شما میگیم چه او بگیرم مالش. نه گفتم نه 2 تا شما تا شای خودت. نه 2 تا شما تا شای خودت. بس این باخت فشارم بلنده در مرا یک وقت فشارم بلند شدم الله میگیره گوش کنین هم 3 فرزنده 2 تا شما میگیرم پدری میگیرم پدری زیاد که داشته باشه تکرار میشه بگیره اکشه خودش بگیره. نه 2 تا شما میگیرم بکشه تو گوش کنین یک تکلیف محترم سجاد یک تکلیف حاضر ما میریم خانه سال آینده میایم 1 سال پس میایم دیدیم روز دیگه به قدر پول هم نیست قباری هم ندارم و خیلی به هر حال یک زور میزنم فرزندم سال آینده که 4 تا شدن انا بعد میایم در همینجا و تقسیمات عادلانه برابر تقسیم شد میکنیم 2 تا شما میگیریم 2 تا شما همین خیلی تکلیف من خلاصه ده اومد. دراش نپشیدو؟ اتوبوس هم ای بای شما مرد نگاه کنید ای دویده اساس کرده شهر آباد اتوبوس با میای چی قختا نمید کشته ایستاده ای اون اتوبوس با میای خدا باشکر ایجاد ترانسپورت یک پرابلم نیست دیگه اتوبوس هم که میگو خدا اتوبوس هم دویده مندرینوش زمین ده همش تدکشی ای خندیدنه او بای دیده مبرومه اوی ده برومه دل شالم میره ما شافیر اتوبوسو چی؟ چی میگه؟ ما شافیر اتوبوسو ای خدایی ای مردم اتوبوس شافیر نداره تو چی داد؟ اینا همه توده همه دا آباده توده ای به پول بوده پول همین پول ده با طریقه چفتگی بوده با طریقه سمت دیگه کردم دیگه همه توده دیگه پرابلم ها نیست دیگه. ای تشکر اکا استاد جانی همسایه راست میگفتی دستکوتون گل بوده همه جا رو آباد کردین تشکر شما ده. ای یانگه خواهری ما چند هنر دارم اینا استای برق هستم سانتکنیکرم میفهمم اینا استای میبیلم هست هاش نداریم یک کارا که دیگه من بود که استاد جون اکا همین شفنیر من یه بار ببینین هر وقتی که می جنبه تاخم میکافه لودم پلی تاخم میشه دیدم تک تک میزنن التماس ببینین معلش معقول
میبینیم شفانیر تو نه این همی شفانیری ما همی شفانیر دبره عروسی من روز دیگه دیرم نمیشه بگیم رویش کن نیکی که جنبیدان در مدرویا اوی میگم خدا جونه زمین جنبید میگم رفت زمین رفت میگم هم قمی ترسون معقول میبینیم شفانیر تو نگم نه گفتم که تاو خون میرونم دارم من دارم تاو خون میرونم دارم هم قمی ترسون التماس یاور بینی نه جنبا می جنبا بوی بیختم بینی بی اگه اجازه قطعیت کرده تو نبگیرم که یکی اینا باید نه بسنجه نه اینا یه شروع پر داریوش هم کم مستحکم هستن سو در بخلو خدا بگیره هشما استو اکایی خدا بگیره هشما پیش خونه مودا روی اوهانه هر وقتی که پویز بزگره بعد شفانیر میشم بنا میترسم سخت میترسم خواهد میکنم زمین جی میدیستن خواهری انگایی این خیلی فهمیدم ممکنه این همی تو هم پویزی گفتگی نزگره کو این را فهمیدن نمیشه یه هم مستحکمی هست که یک از جون ساعت روزی چنده ای دست من ساعتی این روز یک 27 یکنین ده یک سیده رو نه یک سیده از پیش خونم پویز میگذره انا بعد میبینی خونم خمی ترسون مخدو این تکی باشه یک فکر در سرم اومده به قول مردم که ایده من این تباشه در می باید بدرم که همین که پویز گذاشت بعد درد ایره ایلت ایره ایدرون میفهمی ماله نه درم ادو هازی هایره میوی پریچینش هاینا اینا فکرم شوهر مایی شرمنده نشم می پایوزوری که در پیش در پایوزوری کی؟ اینا بینینی خشمو دلسیوینی خشمو بدراش کن خدا را شکر بگین که همکر زنی خدا ترز دارینه شوهرش دوست میداشتگی دارین استوران دعوت کده بودم خاموش گب نزن اینا هم چکوتو نسوز کده این یور سوز کده را زید کرالی سویت میزه چکر میکدیم با استا؟ کدام استا؟ کدام استا؟ اون استا چده مشروع نگون چپانو ندار خاموش تو در اینجا چکار میکنی؟ با جانم قسم کی پاییز در انتظارو چی در انتظاری؟ پاییز در تو پاییز ای وقت جن بوده آن اشفانیرم جن بید پاییز که اومد میجن با میترسون زنه کجا بین همه تو اینجا بین مبارک شما همه در مبارک شما حالی دوم ندید رئیس حالی خاطر رئیس خیلی گم بزنید همین قروتکار تهور میکرده میگم کم تر یک مده پخ شود یک که میومده که نیم شگیرت همین رئیس نمیشدگی منافقی در بردم شده بوده صد خوش کنید من رو مباری نام مبارک شود سلامت باشید بله تشکر همه رو من میشناسم خیلی نصیب ده بوده است همین تعیین کردن همین جماعت ده یک جای کار میکنیم همین جماعت آباد میکنیم همین خیلی خاله زمرد ای مردم شای مرا شناختی بازی گفته سردم که من میشوری دو قیمه کلان شدگی همی شناخت هم معلومه البته من از شما خیلی امینت دارم برای اوز دادنتون برای دستگیری کردنتون که همینجا ده مثلا من رو برای همین جماعت انتخاب کردید اشمام اکی عبدالنبی بابا عبدالنبی راماد مانا شناختم ده شما رو همه میشناسن همه بله همه موه میشناسن آدمی خودم همه را میشناسن بیاید بادرینگاه مانا تواق شد بیاید خبر گیرید همتون نیمو راماد کپرس که رئیس را میشناسن من نه من میشناسم نمیشناسم آزیمه ای دادن من با فکرم شناختی شما رو دیدم برابر شناختم شما خری سیاه داشته دقیقه وقت ما رو از نقطهش کندم و بچه ها یاش سواری میکردیم بعد یک موتورسیکل رولکم خریدیم راست
خرنی داشتم متاسیکل نی رول که نه که نوم فراموش نکرده وزیر نامتو نمیدم نامتو شهید اینه شهید نه لحده نه من نه شهید نام دارم نه لحده هیچی گپ نزند اکی قبردین ای فراموش کرده ای فراموش کرده بود قبردین نباشد همه چطور تا اطراف هم گریستان و قبرستان در نامتان بود یافتی مزاری نام دارم مزاری نامی من چیه؟ مزاری آچش اینجا بیا لبه در جنکش لبه ها تینچی بود می؟ خلاص چیه؟ من با این کورته که درزمال رو ندیده است یعنی اوچوب نکرده در بانی قدر کارگران در بانی قدر مردم ها؟ چی خدا؟ همش عیب همین درزمال یک هفته باز من عذاب میتید هیچ علاجش نیافتم خودش به من رسان همین احساس کرده میدادید جنکش این تیموز من به تو چی استای برقم؟ این پرابلم خودت همه حل کن فهمیدی؟ دویم بار کورته درزمال نکرده رو به من نتی من نمیپوشم یا توبه این تر شد من تمام من دیگه با شما مراجعت نمی کنم خودم یکان علاجش میابم خب من ایزد بکش تمام این مسئله تمام مردگی داده جونکش همین آبی آشخانه یک هفته باز روان خودتون میدونید که این صبحونه که آبی مونده که چقدر پولکار کرده دیست گوید من قلیده تهیل کرده موندم دو بارکت یک توب تید تمام من دیده چی؟ سانتیخنیکا سانتیخنیکا شد مالش تمام خودم میداد چه میبان آرام یافتی استاده توبه داده جانکش اشتیهای تو چی میگویی با؟ امروز پیسرمون آمده بودن همراه کلین یک تحفه آورده خیلی مسوری خشی یک تا بولغه تیار کرده ماندم و میخم تیار یک تا میخم اینجا زده مانی تیک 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 کرده هم تا آویزان کنم خشی میشه دی من تو ده چی؟ من تو به چی مردی کارم؟ من تو مردی کارم؟ مالش من شدم میلاد چه میابم مالش خب اشتیای تو باشه یادی بوسه های شیرین خاطرات عشقی دیرین یادی بوسه های گرمت آن لبانی نمکین لا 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 این درزمال هم ساز شده است که انا بید داده جنکش بید هم در میخویزان آفرین چنانه که میبینید همه جا آبادیه زنک میگم استاد فایرات کرده بودی چی؟ دیدم منم میخه در دیوال گفتم مصوره وزن کردی درزمال خیلی گفتم تو بود دست بعد آبی آشخانم روان بود حوزی منم ساز همسایه را جیغ زده بودم همسایه را پول دادی؟ نه همون کس گفته که یا یک بوسه میدهی یا یک سرود میخوانی پس سرود خوندی سرود؟ من چی؟ برای شما حافظم؟ چی؟ آخی گرسوز دخترم پخته آورده هر سر میارم و چه قوتت میته گفتم میارم نه گرسوز
السلام علیکم خلا جان نغزین سوزین تینچین کارتان نغزه 100 بار شکر رحمته وای خیلی تا چشمش بسیار شده عادی نده بزیارتر شده با فکرم یک فشارتونم دیدن در کل ایقا خلا جان ما چی آوردم تونه معطله میگه ماش بریده و سیق با لوبی و نخو در دورین چکه بسمو تیزی را نغز ببینین گفته قلمفره دروزه کتیدن دختم خلا جان که بخیرین به مزه شده تشویش کشیدی آخی تشویش خورده سینولی ورد بیرون بخیرین خلا نیلتون روشن میکنه بخیرین فایده میکنه بعدی را گرم کردن میتون تونه رحمته 100 باش کرد آکم با بفکرم چیزی آورده مولی مایده ورده یکم پدر بیا این همی بزکات آداده با دیلم شد گفتم با قفر بهتر چه با یه قلف شد اول مادر چیه؟ آچته بپرسی آچت خودش اما اخصابان اولا ندانه دیگه با نمیدانه میروزی و شکو چند قیه که نصیبش ده باشه موزی گپ میزنیم السلام علیکم خلا جان بیا کلم بیا من سنونده برینجاوا آوردم کشتیک داده برینجاوا رحمت سلامت باشی شما پرسین که برینجاوا را کی کلین یاد گرفتی از هیچ کی خلا جان از کتاب داریم Таджикская национальная кухня. Она ему бринджована ряк мужчин, а ему хурден сюда. И карат хула бояк чиз дига кардам. Району, пудинаву, она когти мегумне. Кокоти дохтум, шибит, джимбула. Амаша, рахмати калон, рахмати рабин ахи каурашиде, рахмат. Ина келен том бумане чи овардай. اوشی بریده آورده اوشی سیق همه فایده میکنه سموده گرسوز هم بخیری خدا جان هم از فایده میکنه خودتون میدونین محترم مزهش نیست برای همین یکی اگر باندهی کرده مانن خواتیرم با همون مادبوزی آوردگی ما سجده میکشیم و نوی کجا دا بستیم های تکه اونجا تکه نصیب باشه در هفتشو بقچه رو در چیرش میکشیم خب که بچم چی مسئلتی کرده سقطی پدرش که یکی رفیق آمدن آبروی کمپی را برداشتن در کار داری بچه بدنگ و ناموز جانمه خدوی کمپیر خیلی خدمتی ما فرزنداشو کرد بچم همه خیلی گفت لبای مادر فیراد کرده شدن اینجا بینه همه کسه پیشی ما بیایی هادی مادر جون دعوت کرده بودیم بیا بچم در بچی به ننگ و ناموز جانم اون وقتا تدراز کنم بشی بیا مصفید بیا جو کدی بایتا همه مونه دعوت کدی خواتیر بون کدی کل نام مصفید بچم من برای شما را دعوت کردم که خدا را 100 بار شکر من با قوتم خیلی با قوت ترم همش دستی خدا ده کاری خدا حالا آمدن رفتن انسان آدم دست خدا ده اگر سوز آش بریده و طلا و بریجاوا خوردن رودام تنک شده میخیزم پیش چشمم تا سیاهی میزنه هیچ چی رو نمیبینم نمیشه وکی بچه مصفید که لشم هم گوش کنین نمیشه که همین چاروهای واردگی تانه بذاره این ازی با خود بذاوردی بچه هم خودم تا دراز کنه و با قشنگ واردگی تا در زندگیم بنام کشته آپز و بیرون کنین که یک جایه با شما فرزندام و موسفیدم و نبیره هم و کرینام بخریم با یکم بریده من با چشم آخی رو دوم روغم بگیره حضور جان و کنم آخی در حق تا دو کنم بعدی مردنم تو بکدم نوزم بیلم مردنه که ایرانه که قیمت از بعد در مرکم برای میمونه که برای دو فوتی همیان همین گرسوزی گرمکه که و تلاول بولی بیوف نخود برینجاوی تیز سیر بوچه سیر خلافر پخته بتیشونه تو دلشان روشن شده و فشارشان معتدیل چیزی که شما ما در نمیگه پای کمپی
خوش همه خیلی کنین میگم مخی با زندگیم بخرم خرید کردیم نکنیم خدا تو دم رسانه که الو شورای پداگوژی پیتزا ساعت چند ماندگی ساعتی خیر رسیده بگیریم نصیب باشد معلش خب سلام گید کریم به سلام گید ای بچه رای مای برادر جان رای مای خدا بگیره رای مای تو بکنم خدا نبینید خدای توبه ای پلاکته نبینید خدا توبه وای خدای میبخشید پلاکت وای خدای اکا شما چیکار کردید این نامدی کاره میده نامدی کاره میده شم شکسته ای توبه کنم میبخشید پلاکته وای خدای اور وای میبخشید خدای بگیره کارمه وای خدای اما گوش کنید او این طرف دانو نگاه نمیکنید ها من باید عصبی نشم دکتر با من کردن عصبی شدم والیریانکا کجا شده والیریانکا اون فراموش کردم ای دادری یک آهم بوده عصبی نشم خودت بای نتی یه زندگی بلندی داره پستی داره من آخر امروز یک کاری تجلی داشتم من پیتزا دارم میدید شورای پداگوژی شما میگه پیتزا نداشته باشه ما خانه جنس داریم همه من در خانه مرا جنجال انتظاره ما همون نواسه میگیم بچه را زن داد است ما کمتر بازاری کرده بودیم این پلاکت بین ماشین سرخ شما را ندیدم مادم گفتم اگه ریش سپید مرا دیده مرا استوپاد میکنی که خودم استوپاد نکردی خدای من باید عصبی نشم او این طرف نگاه میکردید رو میدادید آخه یه دادر ما هم بر قصد نکردیم که آخه والیریانکا را فراموش کردم روی میزی کاری هم ماندم من حاضر یک چیز میتونم تا ای والیریانکا پلیریانکا زیادتر پایده میکنه حاضر هیجان تا خاموش میکنه حاضر شما فکر میکنید کمک میرسوند بچه یاش میتوی قخته نیری بده من تیز یک دو قلب بگیر یک دو تا قلب بگیر تمانه بید ماش با خود شما عمک تازه شد بگی همه نیر تا اسپاکاید میکنه میگه دکتر نغزه هیجان تا خاموش میکنه تیز که این بد نبود از کو بگی بابونوش خردگی میتا آخیره گرفته نشدم بگه وقت منم خیلی میشم سری چند بار میشم گوشو خیالا ما گرفته کیم کجا میبرد ما گیرید شما بهم فایده میکنه همون هیجانتون به قول خودتون خاموش میکنه راست گپ من دادر بد مینوشم همون کاربندانی بیده هم گاهی آمده همین رک سنجیده بینن بعد نوشیدن ناس کردن نوشیدن میگیرم بعد ببخشنده بخیر کو حاضر بخیر توایم الو سلام علیکم پشت شما گوش کنید تشویش نکشید موی سفید هیچ گم نه شکستگی نه برآمدگی فقط همین چی گم اونجا به همین لطخوری بافته هایی بازوی دستی همون راست منه هیچ گم نه موی سفید اینجا بیاید من عکسی رنگینی در نزدم لازم باشد بیاید بینید مالش دگم تشویش نکشید اما 100% خب لطخوری بافته های بازوی دستی حاجی السلام علیکم اخی دکتر الله بای مرحمت یاسنای موده شوت مرحمت بیت کنی بیت یاسنای موده زده پشت شکستی وای اینجا داره همینجا حاضر میبینیم میفهمیم همونجا سراسیمه شدم نفهمیدم که چیکار شد گفته نفهمیدم ما از زمان دی نه باید زده شکسته میگم این کارتون ناز نخواد آدم یازنه خودش رو پاش رو زده شکسته مایوب کنه گپو تو خوری؟ تو
پوشش از زده شکستن مولا یزده این مشیدن نمیخواست بعد شکستنی پویش یزنگی رو بگردن گریف بگو ها افتا لبای سمباب کسل خواه کی؟ سمباب سبت بافی همسایه؟ خواه تشکر که گفتید میرم حتما خبر میگیرم کسل خواه کفش زنتونه برید اینم تیار منه هردش تیار هردش چی کردم دختر موندم رفته خبر میگیرم تشکر روید البته این دوربینی واجب است اما من با این گوشی کارم خیلی با او گفتگو میکنم نمیدونم همسایه خفه میشود اگر خبر میگرفتم خیلی شاد میشد فهمیدم اول من با او میرم میگم احوالت چطور و البته میگفته کسی بد نیست من میگویم خدا را شکر بعد من به او سوال میگم کدوم چی خورده ای مثلا او میتواند بگوید که مثلا فلان دارو یا فلان دوا من میگم نوش جان بود و خدا آن را گورا سازد بعد میگم که از طبیبان کی به نزدت آمده بود مثلا وای میگه فلان طبیب من میگم قدمش مبارک باشد میخیر با نزدش میروم حاضی میروم ممکن است السلام علیکم و علیکم السلام بیا همسایه شید خوش احوالا چخیل استای بزرگی سبت بافی ما مردم خدا را شکر به حساب شکر خدا را شکر چی خورده بودین؟ زر خوردم این نوشی جانتان باد و خداوند آن را گوارا گرداند آمین خوش پرسیدنی بودم از طبیبان کی پیشتان می آید حضرت عزرائیل قدمشان مبارک باشد شاد شوید نیک قدمند مبارک قدمند اکنون با اجازت شما منم از پی کارم می روم سلامت باشید این همسایه قدر به من دشمن بودست نمیدانستم